راویان هنر با احترام تقدیم می‌کند. غزلی خواند و مرا مست غزل کرد و برفت. با نگاهش دل بیمار مرا مرهمی داد و برفت. او کسی بود که آمد خبری بد بدهد، تا مرا دید پشیمان شد و از راه دگر زود برفت. قاصدی دیدم و از حال غزل پرسیدم. قاصدک تا که مرا دید غزل خواند و برفت. حال اکنون مرا هیچ کسی درک نکرد، جز همان یار سفر کرده که دیروز برفت.